سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگه شما دارید من رو میبینید از علاقه‌مندان به شعر هستید، پس میریم سراغ قسمت 6 مثنوی معنوی که اتفاقاً بخش بسیار مهمیه. خب همونطور که عرض کردم خدمتون، رسیدیم به قسمت 6 از دفتر اول مثنوی معنوی. خاطرتون باشه 100 بیت رو با هم رفتیم جلو و من تا حالا پستی با این حجم از ابیات رو براتون تفسیر نکردم، چون در این بیت قراره 43 بیت رو با هم بررسی بکنیم و برای اینکه تایم این پست خیلی طولانی نشه، من ابتدا 43 بیت رو مثل همیشه نمیخونم بعد برم تفسیرش کنم. از همون ابتدا دو بیت میخونیم، با هم میریم جلو و تفسیرش میکنیم که خیلی طول نکشه. وسطش هم یه بریک میدیم، با هم چای میخوریم. در بیت 101 و 102 میگه چون گذشت آن مجلس و خانه کرم، دست او بگرفت و بردن در حرم. قصه رنجور و رنجوری بخواند، بعد از آن در پیش رنجورش نشاند. خاطرتون اگر باشه توی پست قبل قسمت 5 گفتم این طبیب بالاخره رسید به پادشاه جلوتر از نگهبانان قصر رفت به استقبال او رو در آغوش کشید و پرسان همینجور که ازش پرسجو میکرد و باهاش خوشو بش میکرد، او رو برد به صدر مجلس، یعنی جایی که خودش میشست او رو هم نشوند. اینجا داره میگه چون گذشت آن مجلس و خانه کرم، زمانی که این مجلس، این دیدار شاه با طبیب الهی در اون مجلس پایان یافت، انجام گرفت و خان کرم، این خان کرامت جمع شد. خان کرم رو اینجا دقت بکنید، خان یعنی سفره. منظورش این نیست که وقتی این مجلس تموم شد اون سفره رو چیدن، غذا میل کردن، تموم شد و این حرفا، نه. قبلا من به این موضوع اشاره کردم، لطفاً اگر ندیدید این پلیلیست رو من براتون این بالا میذارم، از ابتدا مثنوی رو ببینید، چون من در هر 5 پست تکرار کردم، دیگه نمیخوام تکرار بکنم. و عزیزانی که این پست ها رو دیدن وقتشون گرفته شه. هر کدوم از کاراکترهای این داستان به یک موضوع خاصی اشاره میکنن، نه صرفا همون کاراکتر. عرض کرده بودم این طبیبی که اومده حکم پیر رو داره، حکم پیر راه طریقت رو داره. پادشاه به عنوان یک سالک نوپا نماد از روح انسان هست و اون کنیزکی که مریض شده بود نماد در حقیقت درخواست‌های مادی و نفسانیت انسان هست. اینجا هم این خانه کرم یعنی این سفره کرامت، این خوشوبش عارفانه‌ای که با هم داشتن وقتی که تموم شد، دست او بگرفت و بردن در حرم. معنیش این نیست که دستش رو گرفت برد داخل خونش. حرم اینجا معنای حریم میده. این به این نکته داره اشاره میکنه که اگر مرید راهبر حقیقی و مراد خودش رو پیدا میکنه و پیر خودش رو پیدا میکنه، باید او رو محرم اسرار خودش بدونه و در حریم خودش راه بده. اسرار رو براش بگه، سوالاتش رو بگه، سر ضمیر خودش رو و سر ناخودآگاه درونش رو بگه. اینجا هم داره میگه دست او رو بگرفت و بردن در حرم، یعنی دست این طبیب الهی رو گرفت و برد در داخل حریم خودش. قصه رنجور و رنجوری بخواند، بعد از آن در پیش رنجورش نشاند. یعنی شاه ماجرای بیماری این کنیزک، قصه رنجور یعنی قصه اون کنیزک و رنجوری و بیماری اون کنیزک رو برای طبیب مطرح کرد. بعد از آن در پیش رنجورش نشاند و بعد از اینکه این قصه رو براش گفت، برد و بالای سر کنیزک نشوندش که حالا بر بالین بیمار قرار بگیره و او رو درمان بکنه. در بیت 103 و 104 میگه رنگ و رو و نبض و قاروره بدید، هم علاماتش هم اسبابش شنید. گفت هر دارو که ایشان کرده اند، آن عمارت نیست ویران کردند. رنگ و رو و نبض و قاروره. رنگ و رو که یعنی ظاهر مریض رو دید، ظاهر کنیزک. نبضش هم که یعنی نبضش رو گرفت. و قاروره به معنی یک شیشه مدور دایره‌ای شکل بوده که در قدیم برای ادرار بیمار کنار بیمار میذاشتن. امروزیش میشه همین یورین بگی که همه استفاده میکنن، به مریض سوند وصل میکنن، ادرارش داخل یورین بگ میریزه. شفاف هست اگه دقت کرده باشین، برای اینه که وقتی پزشک میاد رنگ ادرار رو هم ببینه که اگر عفونتی چیزی باشه یا خونریزی از تو اون درکش بکنه. اینجا هم میگه رنگ و رو و نبض و قاروره بدید. این رنگ و روش رو چکی کرد، نبضش رو گرفت، رنگ ادرارش رو چکی کرد ببینه از ظاهر چیزی میفهمه. هم علاماتش هم اسبابش شنید. علامات یعنی همین چیزایی که در ظاهر میبینه، علامت‌هاش. به عنوان مثال عرض میکنم، تب یک علامت بیماری. اسبابش چیه؟ این اسبابش شنید یعنی اسباب مرض، دلایل بیماری رو. علاماتش بدید، اسبابش شنید.
یعنی از پادشاه و از خودش جویا شد که خب دلیل این وضعیت این چی هست. به عنوان مثال عرض کردم علامتش تبه، ولی دلیلش ممکنه چی باشه؟ دلیلش ممکنه عفونت باشه دیگه که به تب منجر شده. تا میگه رنگون چکش کرد گل. و بعد رو کرد به پادشاه، گفت هر دارو که ایشان کردند آن امارت نیست ویران کردند. یعنی این پزشکان مغرور، این طبیبان مغروری که فقط به علم خودشون مغرور بودن، فکر میکردن اگر خودشون اراده بکنن میتونن این کنیزک رو درمان بکنن، اینا دارویی که به این دادن امارتی از سلامت بنا نکردن، بلکه هرچه بوده ویرانتر کردن. حالش وخیمتر شده، بدتر شده اوضاعش. در بیت 105 و 106 میگه بیخبر بودند از حال درون، استعیذ الله مما یفترون. دید رنج و کشف شد بر وی نهفت، لیک پنهان کرد و با سلطان نگفت. خیلی مهمه. میگه بیخبر بودند از حال درون. این اتباع مغروری که تو آورده بودی فکر میکردن خیلی سرشون میشه، خیلی به علم خودشون غره و مغرور بودن، به متوسل به خدا نشده بودن برای حل این موضوع. حال درون این کنیزک رو نمیدیدن، حال درون این بیمار رو نمیدیدن، فقط داشتن ظاهرش رو بررسی میکردن. استعیذ الله مما یفترون، یعنی من پناه میبرم به خدا از شر این اکاذیبی که اینا به هم بافتن. برگشتن گفتن هر دردش این باشه ما درمان میکنیم، بهش بی خودی دارو دادن، بهش سرکنگبین دادن و همه این داروها برعکس عمل کرد. من پناه میبرم به خدا از شر نفهمی اینها. اینا چیزی از درمان و شناخت درد این نمیدونستن، فقط ظاهرش رو بررسی کردن، فقط جسمش رو دیدن. دید رنج و کشف شد بر وی نهفت، لیک پنهان کرد و با سلطان نگفت. خیلی مهم. میگه یه ذره که این کنیزک رو وارسی کرد، بررسیش کرد، رنجش رو دید، درد نهانی اون، درد نهفته اون براش عیان شد، فهمید مشکلش چیه. اما لیک پنهان کرد و با سلطان نگفت. یعنی راز دل او رو فهمید که اون چشه، ولی این راز رو پنهان کرد و با پادشاه این رو بازگو نکرد، براش نگفت. چرا؟ اینجا داره مولانا اشاره میکنه به این در حقیقت مسیر طریقت، به یکی از پله های سیر و سلوک که وقتی یک عارف به معرفت میرسه، به این نکته میرسه که سر درون کسی رو بدون اجازه او برای کس دیگری بیان نکنه. و حتی یک لول از این بالاتر، عارف، کسی که به معرفت رسیده باشه، علاوه بر این که سر و راز کسی رو، رمز و راز کسی رو که ازش آگاهه، برای کس دیگری بدون اجازه او بیان نمیکنه، یک لول از اینها بالاتر حتی برای خودش هم مکررن تکرار نمیکنه. یعنی ترجیح میده این راز رو اگر شنید هم نهفته برای او باقی بذاره، پیش خودش هم تکرارش نمیکنه. در بیت 107 و 108 میگه رنجش از سودا و از صفرا نبود، بوی هر هیزم پدید آید ز دود. دید از زاریش کو زار دل است، تن خوش است و او گرفتار دل است. میگه نگاه کرد دید رنجش از سودا و از صفرا نبود. این سودا و صفرا همون خلقهای چارگانه طب سنتی هست. این جای سودا به معنی سیاه رنگ هست، معنای دیوانه و مجنون هم میده، اما اینجا چون در راجع بیماری صحبت میکنه معنی این نیست. سودا به معنی سیاه رنگ، یکی از همون خلقهای چهارگانه است، صفرا و سودا و بلغم و که در طب سنتی ازش استفاده میکنن. سودا مرکزش طحال بود، صفرا هم که خب جاش توی کیسه صفرا بود، بهش زردآبه هم میگفتن. میگم که بررسیش کردید اصلا این بیماریش از غلبه سودا و صفرا در بدنش نبود. بوی هر هیزم پدید آید ز دود. میگه شما میخوای هر هیزمی رو شناسایی بکنی، باید بوش رو از دودش بشنوی. این خیلی مهمه. یعنی علائم و آثار هر چیزی بر ذاتش دلالت داره. این خیلی خیلی مهمه. اگر انسان به عشق دوچار بشه بالاخره رنگ و روش زرد میشه، رنگ و روش عوض میشه، ولی این حالات رو نباید تو با بیماری جسمانی اشتباه بکنیش. که این هیزم رو باید دودش رو بو بکنی تا بفهمی این هیزم چیه، نه که صرفا فقط ببینیش، نه باید به درک برسی. و در بیت بعدیش که داشت میگفت دید
از زاریش کو زار دل است، تن خوش است و او گرفتار دل است. این زاری و رنجوری کنیزک رو که دید فهمید این کار دله، بیماری جسمانی نداره، این از درون یه مشکلی داره. تن خوش است، تنش سالمه، ولی گرفتار دل است، ولی گرفتار بیماری دل شده. در بیت 109 و 110 میگه عاشقی پیداست از زاری دل، نیست بیماری چو بیماری دل. علت عاشق ز علتها جداست، عشق اصطرلاب اسرار خداست. خیلی قشنگه. عاشقی پیداست از زاری دل، میگه این از این ناله هایی که این دل یه عاشق میکنه مشکلش پیداست، عشق آشکار میشه و نیست بیماری چو بیماری دل. یعنی هیچ بیماری هم ضمناً به اندازه بیماری دل اهمیت نداره. شما بیماری جسم رو با دارو ممکنه درمان بکنی، ولی بیماری دل به این سادگی رفع و رجوع نمیشه که. واقعا من یه چیز جذابی هم که میخوندم، پریروز داشتم یه مطلب علمی میخوندم که طی یک آزمایشاتی اثبات شده بود که غم در حقیقت پر استقامت ترین حس در بدنه. 126 ساعت در بدن میمونه. غم، وقتی غمی به آدم وارد میشه تا 126 ساعت اگه حتی ازش صرف نظر هم کنی آثارش تو بدن میمونه، در صورتی که شادمانی فقط 36 ساعت عمر داره. بگذاریم. اینجا داره میگه از ناله‌ای که این دلش میکنه عشق آشکار میشه و اتفاقا بیماری مهمی هم هست. نیست بیماری چو بیماری دل. بیماری مهمتر و با اهمیت‌تر از بیماری دل نیست. چرا؟ چون علت عاشق ز علتها جداست. عشق اصطرلاب اسرار خداست. اصطرلاب در حقیقت وسیله‌ای بوده که چند تا صفحه داشته. قدما استفاده می‌کردن ازش. در قدیم اونایی که اهل نجوم بودن برای خیلی مطالب ازش استفاده می‌کردن. ارتفاع ستارگان رو باهاش محاسبه می‌کردن. این جایگاه ستارگان نسبت به هم رو کلاً در نجوم خیلی در حقیقت کلید بود براشون، خیلی یه ریفرنسی بود براشون. این تخته رو که میگرفتن دم دست چند تا صفحه روش داشت و خب به خیلی چیزا از آسمان میرسیدن. اینجا داریم که علت عاشق ز علتها جداست. یعنی اصلا بیماری عشق از نوع بیماری جسمانی نیست. این دلیل این مرض از همه دلایل جداست. این بیماری دلیلش با دلایل بقیه بیماری ها فرق میکنه. چرا؟ چون عشق اصطرلاب اسرار خداست. عشق برای فهمیدن اسرار خدا دقیقاً همون کاری رو میکنه که این تخته اصطرلاب برای منجم میکنه که جایگاه ستارگان رو پیدا بکنه. یک منجم این اصطرلاب رو نمیداشت در قدیم اذیت میشد، نمیفهمید در آسمان چه خبره، جایگاه ستارگان رو نمیتونست راحت پیدا کنه. اینجا مولانا داره میگه عشق دقیقاً همین کار رو برای عاشق میکنه که به اسرار خدا برسه، مثل کلید و راهنما میمونه براش. در بیت 111 و 112 میگه عاشقی گرزین سر و گرزان سر است، عاقبت ما را بدان سر رهبر است. هرچه گویم عشق را شرح و بیان، چون به عشق آیم خجل باشم از آن. بسیار زیباست. میگه عاشقی گرزین سر و گرزان سر است. یعنی عشق اگر میخواد مجازی باشه یا حقیقی باشه، هر نوعی هم که باشه، عاقبت ما را بدان سر رهبر است. یعنی آخر سر این عشق اگر در دل ما بیفته، آخر سر ما رو به عالم الهی میرسونه، به پروردگار میرسونه، ما رو به عالم بالا هدایت میکنه عشق، چون خلوص داره. اینجا اهمیتی نمیده، نه که لولشون رو با هم یکی نمیکنه، ولی میگه انتهای عشق، انتهای این خلوص حس ما رو به خدا میرسونه. چون اگر این عشق واقعا خالصانه باشه، این آفتاب عشق در آدم به اذن خداونده که طلوع میکنه. یعنی باید به اون خلوص رسیده باشی، بنابراین خداییت میکنه. حالا چه این عشق زین سر باشه، چه این دنیایی باشه، چه جهانی باشه، چه زان سر باشه، چه آسمانی باشه. هرچه گویم عشق را شرح و بیان، چون به عشق آیم خجل باشم از آن. میون هر چی هم که ازش صحبت بکنم از این عشق، هر چه سعی در تفسیرش بکنم، وقتی به ذاتش میرسم شرم منو میگیره. هر چقدر میان در کلام، هر چقدر هم برای شما تفسیرش بکنم، ولی وقتی به ذاتش میرسم میخوام خودشو برای شما توضیح بدم، نمیتونم، شرمگین میشم. چون اصلا عشق تعریف کردنی نیست، نمیشه بیانش کرد. عشق فهمیدنیه.
روشن‌تر میکنه براتون در بیت 113 و 114. میگه گرچه تفسیر زبان روشنگر است، لیک عشق بی زبان روشن‌تر است. چون قلم اندر نوشتن می شتافت، چون به عشق آمد قلم بر خود شکافت. خیلی مهمه. میگه گرچه تفسیر زبان روشنگر است، گرچه من اگر بیانم رو برای شما تفسیر بکنم میتونید ازش بفهمید، مثل همین مثنوی و مثل بقیه ابیات میمونه، وقتی میشینیم با هم تفسیرش میکنیم، زبان شاعرانه رو تفسیر میکنیم و خب روشنگره، بهتر میفهمیمش. میگه اگرچه تفسیر و تبیین گفتار انسان خب روشنگره، به آدم کمک میکنه در فهم، لیک عشق بی زبان روشن‌تر است. ولی عشق موضوعی نیست که من بخوام با زبان بیانش بکنم. بنابراین عشقی که به زبون نیاد خالص‌تر و روشن‌تره. عشق خودش رو بیان میکنه، نیاز به زبان نیست. شما حال نظار عاشق رو میبینی، از نگاهش میفهمی، اصلا نیاز بیان بکنه برات حالشو. که برای همین اون طبیبان به خاطر اینکه عشق الهی نداشتن نمیفهمیدن این چشه، به خاطر اینکه متوسل به خداوند نبودن و فقط جسم او رو بررسی میکردن نمیفهمیدن اون چشه. اگر خوب به او دقت میکردن نیازی نبود او از دردش بیانی به زبون بیاره، دردش رو بیان بکنه، به خاطر اینکه عشق خودش رو میشناسونه به آدم. چون قلم اندر نوشتن میشتافت، چون به عشق آمد قلم بر خود شکافت. میگه دقت کردید؟ شما هم همین یه بار دقت بکنید به این موضوع. چون قلم رو که برمی‌دارید راجع به هر موضوعی که میخواید شروع بکنید بنوشتن همینجوری مینویسید و میرید به عشق میرسید. قلم هم تعجب میکنه یعنی چی باید بنویسه. یه بار شروع بکنید راجع به عشق مطلب نوشتن، راجع به هر موضوع دیگه شروع بکنید بنوشتن، خیلی راحت تر مینویسید تا بخواید راجع به عشق بنویسید. به محض اینکه عزمتون رو جزم میکنید که بشینید راجع به عشق بنویسید، میبینید که چقدر سخته، کلام قاصره، توان کلام کمه. اینم داره همینه میگه قلم که همه چیز رو شتابان مینویسه، چون به عشق آمد قلم بر خود شکاف. وقتی میرسه موضوع عشق، به موضوع تفسیر عشق گیر میکنه. و بیت 115 و 116 که در هر بیت یک ضرب المثل داریم که از همان زمان که مولانا مثنوی رو سروده تا همین الان کماکان داریم ازش استفاده میکنیم، اینقدر که تأثیر این کلام بالاست. میگه عقل در شرحش چو خر در گل بخفت، شرح عشق و عاشقی هم عشق گفت. آفتاب آمد دلیل آفتاب، گر دلیلت باید از وی رو متاب. خیلی جذابه. میگه عقل در شرحش چو خر در گل بخفت. ما هنوز هم همینو میگیم. ما وقتی جای گیر میکنیم میریم یه کاری رو انجام بدیم یا وسطش میبینیم گیر کردیم، بعد میخوایم بیانش بکنیم میگیم مثلا نمیدونم مثل خر تو گل گیر کردم، مثل یه خری که پاش تو گله نمیتونه تکون بخوره منم گیر کردم. اینجا میگه عقل در شرح عشق مثل خری میمونه که تو گل گیر کرده، توانش رو نداره راجبش صحبت بکنه. قبلا هم صحبت کرده بودیم که 2 پادشاه در یک اقلیم نمی گنجن و اتفاقا همیشه زور عشق بیشتر از عقله. اینم همینه. میگه عقل و خرد که اصلا نمیتونه در شرح و بیان عشق میخواد به بیانش برسه، این خری میمونه که تو گلگیری کرده، کاری ازش بر نمیاد. چرا؟ چون شرح عشق و عاشقی خود عشق باید بیانش بکنه. شرح عشق و عاشقی هم عشق گفت. یعنی فقط عشقه که میتونه پرده از اسرار عاشقی برداره و رموزش رو برملا بکنه. عقل توانش رو نداره. چجوری؟ آفتاب آمد دلیل آفتاب، گر دلیلت باید از وی رو متاب. این آفتاب آمد دلیل آفتاب رو من یک مثال واضح براتون، مثال امروزیش رو بزنم. به عنوان مثال من نشستم با یکی از دوستانم راجع به یک شخص سومی صحبت میکنم. میگم همون شخص سوم راجع به فلان مطلب اینو گفت، نظرش این بود، یه همچین دلایلی آورد، یه همون شخص سوم از در میاد تو. میگم اینا خودش اومد، آفتاب آمد دلیل آفتاب. یعنی واضحه. برای اینکه کسی داره این میگه آفتاب آمد دلیل آفتاب، همین قضیه اینه که شرح عشق و عاشقی رو خود عشق باید بگه. میگه کسی به غیر عشق نمیتونه از عاشقی بیان بکنه و صحبت بکنه، خودش باید خودش رو نشون بده. با عقل نمیتونی بیانش کنی. دلیل میخوای آفتاب آمد دلیل آفتاب، شروع کن حرف زدن ازش ببینم میتونی یا نه.
رنگ رخساره باید از سر درونت خبر بده. آفتاب آمد، دلیل آفتاب، دلیل وجودی آفتاب خود آفتاب. شما وقتی میخوای دلیل بیاری برای کسی که آفتاب هست، نیازی نیست دیگه توجیهات خاصی بکنی، از هره کامل واضحه، فقط کافیه با انگشت نشونش بدی، بگی آفتاب هست. چرا؟ چونهاش آفتاب آمد، دلیل آفتاب. عشق هم همینقدر واضحه. گر دلیلت باید از وی رو متاب. اگر میخوای دلیلش رو بفهمی، از دلیل که اینقدر واضح مثل آفتابه رو تو بر نگردون، درست نگاش کن، دلیل واضحه، نیاز نیست من برات صحبت بکنم. و بیت 117 و 118 که میره تو فلسفه مولانا و بسیار هم مهمه، یه ذره سر این مکس میکنیم. میگه اروی ار سایه نشانی میدهد، شمس هر دم نور جانی میدهد. سایه خواب آرد تو را همچون ثمر، چون براید عشق انشق القمر. خیلی مهمه. ببین توی این بخش خیلی از شمس استفاده میکنه. تا اواسط این بخش از اشعار شمس منظورش خورشید حسی، یعنی خورشید واقعی، خورشید مادی و خورشید درونی هست و از یک جا به بعد راجع به شمس تبریزی هم صحبت میکنه. بنابراین صبور باشید تا به اون نقطه برسیم. میگه اروی ار سایه نشانی میدهد، شمس هر دم نور جانی میدهد. میگه شما برای این که به عنوان مثال اگر بخواید وجود آفتاب رو ثابت بکنید، یک راه دیگه هم دارید، این که به سایه نگاه کنید. اگر این یک سایه‌ای تولید میکنه، خب یه نوری پشتش بوده دیگه، پس سایه هم نشانی از وجود آفتاب میده. اما شمس، خود آفتاب، هر دم نور جانی میدهد. میگه تو میتونی از وجود سایه هم آفتاب رو بفهمی، ولی خود آفتاب هر لحظه داره نور حیات بخش خودش رو بهت نشون میده. این به کدوم بخش فلسفی اشاره میکنه؟ اینجا مقایسه میکنه بین استدلال و کشف و شهود. خیلی مهمه. ببینید شما وقتی یک موضوع رو استدلال میکنید، از یک سری داده استفاده میکنید. این داده ها رو استدلال میکنید تا به یک نتیجه برسید. به عنوان مثال همین سایه‌ای که از عینک من روی صورتم افتاد. خب شما این سایه رو میبینید، یک سری دیتا به شما میده دیگه. اینجا یک جسمی هست، یک سایه‌ای روی صورتی هست و یک رنگ و یک نور زردی هست. این دیتا به شما یک آنالیزی میده. بعد بشینید این دیتا، این اینفورمیشن رو استدلال بکنید، نتیجه گیری ازش بکنید و یک نتیجه بهش برسید. خب ممکنه نتیجه بگیرید که این نور آفتاب هست که داره میخوره و این سایه رو تولید میکنه. یک روش دیگر هم هست که کشف و شهود هست. یعنی شما اصل و علت رو کشف کنی صاف. شما بری پروژکتور رو کشف بکنی. تفاوت استدلال و درک و شهود اینجاست. از لحاظ فلسفی درک و شهود مقام بسیار بالاتری از استدلال داره. چرا؟ چون کشف و شهود، درک و شهود یک موضوع صاف شما رو میبره به اصل و مبدأ اون ماجرا، ولی استدلال شما بر اساس یک سری داده است که باید اصالت اون داده ها رو بررسی بکنید. چون اگر اون داده ها اصیل و درست نباشن، قطع به یقین استدلال شما ممکنه غلط از آب در بیاد. مثل همین چیزی که گفتم، من ممکنه دمای نور این پروژکتور جلوی چشممو بیارم پایین، بیارمش رو 3300 کلوین، نور زرد به من بده و بعد شما ندونید که من ویدیو رو مثلا به عنوان مثال در شب دارم ضبط میکنم و این نور مصنوعیه و به این نتیجه برسید که نه، ممکنه نور طبیعی باشه و از این سایه‌ای که میبینید استدلال بکنید نوری که این سایه رو درست کرده نور آفتابه. این میشه نتیجه استدلال. پس استدلال شما چون بر اساس یک سری داده است ممکنه غلط از آن در بیاد، ولی کشف و شهود نه. کشف و شهود همیشه درست خواهد بود چون رسیدید به اصلش. اینجا هم داره همین رو مقایسه میکنه. میگه اروی از خورشید، از وی ار سایه نشانی میدهد. درسته که از خورشید سایه هم نشانی میده، یعنی شما سایه هم ببینی میتونی خورشید رو درک بکنی، ولی شمس، خود خورشید، هر دم نور جانی میدهد. کدومش دقیق تره؟ وقتی آفتاب آمد، دلیل آفتاب میتونی خودش رو ببینی. و در بیت بعدی میگه سایه خواب آرد تو را همچون ثمر، چون براید عشق انشق القمر.
سمر اینجا به معنای قصه شب هست. میگه سایه مثل قصه شب میمونه، تو رو به خواب فرو میبره، باعث غفلتت میشه از دلیل اصلی، چون مجبورت میکنه، سایه تو رو مجبورت میکنه منشأ نور رو با استدلال پیدا بکنی. ممکنه تو رو در غفلت فرو ببره، ولی چون برآید عشق، انشق القمر. این شق القمر یک معجزه پیغمبر هست، معجزه حضرت محمد هست که ماه رو نصف کرده بود، ولی اینجا به اون اشاره نمیکنه. اینجا این شق القمر منظورش کوچیک کردن هست. حالا عرض میکنه، میگه سایه تو رو، اگه از سایه بخوای استدلال بکنی، ممکنه تو رو در غفلت فرو ببره، اشتباه به اشتباه بندازدت. ولی اگر عشق خودش شروع بکنه به تابیدن و بر بیاد، این خورشید عشق بر بیاد، انشق القمر. سایه رو اینجا سایه رو ماه در نظر گرفته، میگه یعنی خورشید در بیاد شق القمر میکنه، ماه رو دو نیم میکنه. یعنی تو اگر به کشف و شهود برسی، دیگه این استدلال برات خیلی کوچیکه، استدلال دیگه ارزشی نداره، استدلال رو ضایع میکنه عملا وقتی که این خورشید خودش شروع به تابیدن میکنه. در بیت 119 و 120 میگه خود غریبی در جهان چون شمس نیست، شمس جان باقی است او را امس نیست. شمس در خارج اگرچه هست فرد، میتوان هم مثل او تصویر کرد. این قبلا راجع به عالم خیال یه صحبتی براتون کرده بودم، اگه خاطرتون باشه، که یک انعکاسی از حقیقت هست. اینجا راجع به تصویر خورشید همین صحبت رو میکنه، حالا میرسیم بشه. میگه خود غریبی در جهان چون شمس نیست. غریب یعنی عجیب و غریب. این شمس کماکان هنوز به شمس تبریزی نرسیدیم، ما داره راجع به خورشید صحبت میکنه، به شمس و خورشید حقیقت و خورشید جان. میگه خود غریبی در جهان چون شمس نیست، یعنی در جهان هیچ چیزی عجیب غریبتر و شگفت انگیزتر از خورشید وجود نداره. شمس جان باقی است او را امس نیست. امس به معنی دیروز، روز ما قبل. میگه شمس جان باقی است، این خورشید جان و این خورشید حقیقت باقیه، این همیشه هست، امروز و دیروز نداره. شمس در خارج اگرچه هست فرد، میتوان هم مثل او تصویر کرد. این فرد به معنای زوج و فرد نیست یا شخص نیست، فرد اینجا یعنی تنها، یه دونه. فرادا از همین میاد، از فرد میاد. میگه اگرچه این شمس مادی و طبیعی، این خورشید حقیقی، خورشید مادی، همین خورشیدی که در آسمون هست، در خارج اگرچه هست فرد، درسته در دنیای مادی خورشید فقط یه دونه است، ولی میتوان هم مثل او تصویر کرد. ولی میتونید عین همون رو در ذهنتون تصور کنید. چرا؟ چون دیدیدش. درسته؟ میتونید یک انعکاسی از این خورشید و روشنگریش رو در ذات و وجودتون هم تصور بکنید، که یک خورشیدی درونتون دارید که منتظر طلوع بکنه. فقط کافیه خلوص داشته باشید، فقط کافیه به معرفت برسید که خالص باشید و او طلوع بکنه. در بیت 121 و 122 هم اشارات مهمی داره. میگه شمس جان کو خارج آمد از اسیر، نبودش در ذهن و در خارج نظیر. در تصور ذات او را گنج کو، تا درآید در تصور مثل او. شمس جان میگه این خورشید جان کو خارج آمد از اسیر. این اسیر با اون اسیری که در جنگ میگیرن فرق داره. اون اسیر با سه نقطه نوشته، با سه دندونه نوشته میشه. این اسیر با سه نقطه نوشته میشه. این اسیر به معنی عالی و بلند هست. میگه شمس جان کو خارج آمد از اسیر. این شمس، این خورشید حقیقتتون وقتی از حیطه افلاک و این عالم محسوسات و این عالم مادی که همه چیش براتون قابل درکه هم بالاتر رفت، خارج آمد از اسیر، نبودش در ذهن و در خارج نظیر. یه وقتی این خورشید روحتون، خورشید درونتون، خورشید ذاتتون بر اساس معرفت و سیر و سلوک شروع به طلوع کردن بکنه و از این عالم مادی بالاتر بره، به نقطه‌ای میرسید که نه در ذهنتون، در ضمیرتون و نه در دنیای بیرونی و حقیقیتون مثل و مانند و نظیرش نیست. چرا؟
چون میگه در تصور ذات او را گنج کو، تا درآید در تصور مثل او. اینجا گنج خونده نشه، گنجه به معنی گنجیدن، جا گرفتن. میگه در تصور ذات او را گنج کو. چجوری میتونید در تصورتون هم ذات این خورشید حقیقت رو تصورش بکنید؟ اصلا در تصورتون نمی گنجه. چرا؟ تا درآید در تصور مثل او. اگر میخواید یه چیزی رو تصور کنید قبلا با دیده باشیدش دیگه. میگه اصلا در تصورتون نمی گنجه چون قبلا ندیدیدش. دوباره برمیگرده به همون قضیه کشف و شهود و این اصل فلسفی. عرض کردم اونجا هم شما وقتی که میخواید استدلال بکنید بر اساس یک سری اطلاعات پایه‌ای این کارو میکنید. اگر از اون اطلاعات پایه‌ای هیچ درکی نداشته باشید آیا میتونید استدلال بکنید؟ اگر یک برد الکترونیکی بیارن به شما بدن با چند تا خازن و دیود و مقاومت، بگن خب از این لطف کن یه کنترل تلویزیون درست کن، یه ضبط صوت درست کن، یه رادیو درست بکن، آیا میتونید؟ اگر ندونید چیه؟ اگر هیچ درکی از این نداشته باشید که خب خازن وظیفش جمع کردن بار الکتریکی و ذخیره کردن در خودشه، نمیدونم مقاومت وظیفش اینه که جلوی شدت جریان و آمپر رو بگیره، اینا هر کدوم یه قاعده‌ای دارن که روی برد سوار بشن. اگر اینها رو ندونید میتونید؟ بنابراین اگر تا حالا ندیده باشیدش با هر مسئله جدیدی، میخواد شیء باشه، میخواد یک ماهیت باشه، میخواد یک ذات باشه، یک موضوع باشه، هر چی، وقتی باهاش مواجه بشید و هیچی ازش ندونید نمیدونید تصورش هم بکنید که. اینجا هم داره میگه این خورشیده که وقتی بر بیاد بالا گیجت میکنه، اصلا به این نقطه میرسونه که نظیر نداره، چه در دنیای درونت چه در دنیای بیرونت. یه بیانی هم هست، یه مثال رو که زدم براتون از مطلق بودن خداوند نسبت به مخلوقاتش. یک دیدگاه مثل همین چیزیه که عرض کردم خدمتتون، مثل این مونه که شما برید الکتریکی یه سری ابزارالات رو بخرید و بخواید بیاید خونه باشه چیزی درست بکنید. عرض کردم اون ابزارالات، اون برده، اون خازنه، اون دیوده، اون مقاومت، اون ترانزیستوره و همه اینها با هم دیگه نسبت به هم نسبی هن. اما شما نسبت به اونها مطلقید. چرا؟ چون شما میتونید اونها رو طوری سرهم بکنید که بشه، عرض کردم، کنترل تلویزیون، طوری سرهم بکنید که بشه رادیو، طوری سرهم بکنید بشه ضبط صوت. و زمانی که این کار رو میکنید اونها قابلیت این رو ندارن که تغییری در خودشون ایجاد بکنن. چرا؟ چون به خواست شما این شکلی شدن. اما یعنی شما به اونها مطلقید، شما میتونید تغییرشون بدید، ولی اونها نسبت به هم کماکان نسبی هستند. قضیه انسان و خدا هم میتونه باشه، یک نوع دیدگاه هست، این هم که عرض کردم خدمتتون. بگذاریم در بیت بعدی، در بیت 123 و 124 حالا میرسه به شمس تبریزی. میگه چون حدیث روی شمس الدین رسید، شمس چهارم آسمان سردر کشید. واجب آید چون که آمد نام او، شرح رمزی گفتن از انعام او. اینو در نظر داشته باشید که مدت‌ها پس از اینکه شمس رو ملاقات میکنه و شمس میره و یک هجرانی بین مولانا و شمس میفته، یک عارف دیگری در کنار در حقیقت مولانا زمان سپری میکرد، حسام الدین چلوی، که اتفاقاً به درخواست حسام الدین هم مولانا شروع به سرودن مثنوی میکنه و اتفاقاً یه جاهایی به مثنوی حسامی نامه هم میگه، چون به درخواست حسام الدین شروع کرد به در حقیقت نگارش و به نظم در آوردن مثنوی. و خیلی در این مکالمه بین حسام الدین و مولانا در مثنوی زیاد هست. اینجا هم داره با حسام الدین صحبت میکنه. حالا عرض میکنم چرا. میگه چون حدیث روی شمس الدین رسید، شمس چهارم آسمان سردر کشید. شمس چهارم همون شمسی است که در آسمان هست. خاطرتون باشه در پستی از فردوسی بابت مسئله افلاک در آسمان ها و باور قدما قدیمی ها و چندین سال قبل راجع به آسمان ها صحبت کرده بودم. لینکش رو این بالا براتون میذارم که حتما ببینید. به نام خداوند جان و خیرت همون ابتدا راجع به این مسئله صحبت کرد. خداوند کیوان و گردان سپر، فروزنده ماه و ناهید و مهر. این مهر میشد فلک چهارم، یعنی همون خورشید، چون معتقد بودن آسمان 9 تا فلک داره که 7 تاشو میبینن، از زهره و نمیدونم مریخ و ماه و
خورشید شروع میشد تا میرفت تا آخرین چیزی که میدیدن با چشم کیوان یا همون زحل بود. دیگه بعد از اون میشد صورت‌های فلکی و بعد از اون هم میشد فلک الافلاک که کل عالم رو در بر گرفته. پس خورشید میشد فلک چهارم. اینجا هم داره میگه شمس چهارم، یعنی همون خورشید حقیقی رو داره میگه، همون خورشید بیرونی رو میگه. و داره میگه که هر موقع از شمس تبریزی به سخن به میون میاد، چون حدیث روی شمس الدین رسید، اینقدر این شمس تبریزی برای من تابان بود که من صحبت از شمس تبریزی میکنم خورشید سر در گریبان میشه، میره اصلا قایم میشه، نورش ضایع میشه. اینجا انگار که هی راجع به شمس درون و شمس حقیقت، آفتاب حقیقت وقتی داشت تمثیل می آورد و مثال می آورد و صحبت میکرد، یاد شمس تبریزی هم میفته و میگه واجب آید چون که آمد نام او شرح رمزی گفتن از نام او. یعنی واجب وقتی نام شمس تبریزی هم به زبونم اومد یه شمه، یه جزئیاتی از نعمت‌های معنوی او رو بازگو بکنم، نعمت‌های معنوی که او به من رسوند. در بیت 125 و 126 حسام الدین که در کنار مولانا نشسته اصرار میکنه بهش که از شمس چند تا چیز برای ما بگو. میگه این نفس جان دامنم برتافته است، بوی پیراهان یوسف یافته است، از برای حق صحبت سالها بازگو حالی از آن خوشحالها. اینجا میگه این نفس یعنی این دم، این لحظه اکنون. جان اینجا کنایه از حسام الدین هست که در کنارش نشسته موقع سرودن هست. میگه این نفس در این لحظه که دارم اینا رو میگم جان دامنم برتافته است. حسام الدین پدر منو در آورده، چنگ میزنه به دامن من، اصرار میکنه که یه ذره از اسراری که با شمس داشتی رو برای من بازگو بکن. مصرانه اصرار میکنه. بوی پیراهان یوسف یافته است. این قصه حضرت یوسف و یعقوب هم که توی همه اشعار ما سر و کله‌اش همیشه پیدا شده، به خاطر اینکه جذاب هم هست. خیلی خیلی داستان پر از ایده و کانسپتی هست برای شاعرها و خب حرف هم پشتش زیاد هست. میگه زمانی که خیلی سال یوسف از یعقوب دور هست، از پدرش، زمان پیراهن یوسف رو براش میارن و بدون اینکه بهش بگن این پیراهن رو که بو میکنه، میگه این بوی یوسف من رو میده، این بوی پیراهن یوسفه. میگه این حسام الدین نشسته بغل من و مصرانه اصرار میکنه به من، حالا که اسم شمس اومده، یه چیزی از شمس به ما بگو، از اون روابط و سیر و سلوک و معرفتی که ما هم تبادل میکردید برای ما صحبت بکن. این یعقوبی شده که پیرهن یوسف پیدا کرده، این دلش میخواد که برسه به این سر. و حسام الدین به من گفت از برای حق صحبت سالها بازگو حالی از آن خوشحالها. حسام الدین اگه خاطرتون باشه، اگه بدونید تاریخ زندگی مولانا، حدود 10 سال در کنار مولانا بود و پس از اینکه همسرش میمیره و فرزند مولانا هم همینطور میمیره، یه مقداری این جدایی میفته به خاطر این شرایط. قبل از فکر کنم در انتهای دفتر اول هم هست که این اتفاقات میفته. میگه از برای حق صحبت سالها بازگو حالی از آن خوشحالها. حسام الدین داره به من میگه که به پاس این همه سالهایی که در کنار تو بودم و همراهی کردیم، رفاقتی که با تو دارم، با هم صحبتی کردیم، بازگو حالی از اون خوشحالها، از حالی که اون زمان با هم داشتید و از اون سر و اسراری که با هم تبادل میکردیم و حال خوشی که با شمس داشتی، یه ذره برای من هم بازگو بکن، من هم حال من رو هم خوب بکن. در بیت 127 و 128 میگه تا زمین و آسمان خندان شود، عقل و روح و دیده صد چندان شود. لا تکلفنا فانی فی الفنا، کلت افهامی فلا احساسنا. حسام الدین کماکان داره اصرار میکنه، میگه تو این اسرار رو به من بگو تا زمین و آسمان خندان شود. تو این شرح حال معنویاتی که با شمس داشتی رو اگه برای من بگی، زمین و آسمان رو هم شاد میکنی. عقل و روح و دیده صد چندان شود. این قوه عقل و جان و دیده اگر اینها رو بیان بکنی، اینقدر که رموز مهمی هستن، صد چندان میشن. چشم دل آدم باز میشه، عقل آدم باز میشه. و اینجا مولانا در جوابش خیلی سفت میگه لا تکلفنا فانی فی الفنا، کلت افهامی فلا احساسنا. در جوابش میگه من فی الفنا ام الان، من در حال فنا ام، من غرقم الان، منو به تکلف و زحمت ننداز.
تو حال فعلی من الان از من توقع نداشته باش. من غرق در خداوند هستم، در حال فنا هستم. الان من از این حال پایین نکش که بشینم تازه مدح و ثنای شمس رو برات بگم، راجع به شمس برات صحبت بکنم. نمیتونم الان مدح و ثناگویی بکنم. کلت افهامی فلا احسا ثنا. از من توقع نداشته باش تو این شرایط که الان متعلق به عالم هوشیاری نیستم اینا رو بگم. اوکی، من اگر راجع به شمس هم صحبت بکنم، راجع به احوالات معنویم با شمس صحبت بکنم، چیزی نیست که تو هوشیار بفهمی. تو زیادی برای فهمش هوشیاری. منو به زحمت ننداز، از این حال منو پایین نیار. در بیت 129 و 130 ادامش هم میده کل شیء قاله غیر المفیق ان تکلف او تسلف لا یلیق. من چه گویم یک رگم هوشیار نیست، شرح آن یاری که او را یار نیست. خیلی زیباست. کل شیء قاله غیر المفیق، میگه هر چی که انسان در حال محو و بیخیشی بگه، این تکلف او تسلف لا یلیق، نمیشه اون کلام رو با حال خیشی با حال هوشیاری درک کرد. که هر چیزی رو که عالم در اون عالم بالا میگه، هر چیزی رو که انسان در حالت فنا میگه، که تو نمیتونی با حال کنونی درک بکنی. تو هنوز به اون مرتبه نرسیدی. هنوز درکت از این موضوع اونقدر نیست که من بشینم از اسرار بین خودم و شمس با تو صحبت بکنم. این تکلف او تسلف لا یلیق. کسی که لاف این رو میزنه که این سخنان رو میفهمم، داره گزافه گویی میکنه، داره اضافه گویی میکنه. این نیاز به درک داره من راجع بهش صحبت بکنم. من چه گویم؟ یک رگم هوشیار نیست. شرح آن یاری که او را یار نیست. شرح آن یاری داره راجع به شمس صحبت میکنه. میگه من راجع به اون یاری که همتا نداره، یاری که او را یار نیست، یعنی یاری که مثل و مانند نداره. من راجع به اون یاری که مثل و مانند نداره الان چجوری برای تو صحبت بکنم؟ من یه رگم الان هوشیار نیست. من در حال فنام، چون در حالت محو و مستی هستم. سخنانم رو توی که هوشیاری نمیفهمی. در بیت 131 و 132 میگه شرح این هجران و این خون جگر، این زمان بگذار تا وقت دگر. قال اطعمنی فانی جائع واعتجل فی الوقت سیف قاطع. داره میگه به حسام الدین، میگه حسام الدین فعلا شرح این هجرانی که من با شمس دارم، این دوری که بین من و شمس افتاده و این خون جگری که من میخورم، و فعلا قربون دسته موکولش کن به یک زمان دیگه. این زمان بگذار تا وقت دیگر. اینو موکولش بکن به یک وقت دیگه. الان از من توقع نداشته باش. من الان در حال فنام. تو هم درک شنیدن این رو نداری. این برات بگم هم نمیفهمیش. اینو بذار من تو حال خودم باشم، تو هم به کار خودت برس. قال اطعمنی فانی جائع واعتجل فی الوقت سیف قاطع. اینجا حسام الدین باز اصرار میکنه. قال اطعمنی فانی جائع. داره میگه به من تو رو خود، من گرسنه‌ام، به من غذای معنوی برسون. اطعمنی، به من طعام معنوی برسون. واعتجل فی الوقت سیف قاطع. داره میگه عجله بکن، در این مسیر شتاب به خرج بده، به خاطر اینکه شمشیر زمان تیز و برنده است و خیلی سریع میگذره. وقت رو از دست نده. چرا؟ چون به بیت 133 و 134 میرسیم، به یه سری از کنایه های جذاب میرسیم. حسام الدین داره باز بهش میگه صوفی ابن الوقت باشد ای رفیق، نیست فردا گفتن از شرط طریق. تو مگر خود مرد صوفی نیستی؟ هست را از نسیه خیزد نیستی. خیلی جذابه. این ابن الوقت 2 تا معنی داره. یک معنیش به معنی کسی که زمان رو غنیمت میشماره و زمان رو از دست نمیده. ابن الوقت، فرزند وقته. معنی دیگهش هم به سالکی میگن که هنوز به مقام نرسیده، هنوز هم اول راه، بهش میگن ابن الوقت. چون به کسی که به مقام رسیده میگن ابوالوقت، صاحب وقت، پدر وقت. اینجا داره میگه صوفی ابن الوقت باشد ای رفیق. حسام الدین داره به مولانا میگه و طریق صوفی ابن الوقتیه، یعنی زمان رو یک صوفی تلف نمیکنه. چرا داری به من میگی فردا؟ الان بذار حالا بعدم بهت میگم. نیست فردا گفتن از شرط طریق.
شرط سلوک و طریقت این نیستش که این حرف رو از امروز به فردا بندازی. این منزلت معنوی نیست، تو باید به من زود بگیش. این شرط طریقت نیست. ابن الوقت زمان رو از دست نمیده. تو مگر خود مرد صوفی نیستی؟ هست را از نسیه خیزت نیستی؟ مگر تو خودت صوفی نیستی؟ اگه صوفی هستی که باید ابن الوقت باشی. تو که دیگه ابوالوقتی، تو دیگه ته صوفی هستی، رسیدی به اون بالا بالاها. بعد اون وقت به من میگی الان بهت نمیگم، بذار بعداً بهت بگم. داره اصرار میکنه که بشنوه. مولانا هم بی دلیل نیست که بهش نمیگه، که دلیل داره پشت. میگه هست را از این نسیه خیزت نیستی. میگه نقد و ول کردی، نسیه رو میچسبی. وقتی یه چیزی اینجا موجود هست در ذات، اگر به عقب بندازیش ممکنه به نیستی دچار بشه. این طعام معنوی رو به من برسون. و بیت 135 و 136 که به زعم من مهمترین ابیات مثنوی هستند، مخصوصا بیت 136 بلا شک مهمترین بیت مثنوی معنوی است. عرض میکنم چه کماکان حسام الدین داشت بهش اصرار میکرد و عرض هم کردم خدمتون، این که انکار میکنه و نمیگه بهش مولانا بی دلیل نیست، چون خودش یاد شمس رو کرد. گفت اینقدر شمس کردم یاد شمس تبریزی افتادم. پسندیده است که وقتی اسم شمس رو میارم از نعمتهای معنوی که او به من رسوند هم صحبتی میام. یه دیگه حسام الدین که پرسید هیچی نگفت، سکوت کرد، هی ایگنورش کرد، هی گذاشتش گوشه، هی مخالفت کرد باش. اینجا بهش میگه چرا. گفتمش پوشیده خوشتر سر یار، خود تو در ضمن حکایت گوش دار. خوشتر آن باشد که سر دلبران، گفته آید در حدیث دیگران. داره میگه بهش گفتم بهتره که سر یار پوشیده بمونه، بهتره که من سر و اسرار شمس رو برای تو بازگو نکنم. میخوای بفهمی باش. شمس چیکار کرد با من؟ شمس آتش زد در بنیان و نهاد و کنه من و من رو انداخت در مسیر طریقت. خب من امروز دارم مثنوی رو برای چی میگم؟ برای اینکه همین مسیر طریقت رو برای شماها بازگو بکنم. ولی تو نوپایی، من نمیتونم سر شمس رو به تو بگم. اگه میخوای بفهمیش، خود تو در ضمن حکایت گوش دار. گوش دار یعنی نه این گوش تو، این گوش تو. گوش جانت رو باز کن، گوش هوشت رو باز کن، مثلا دقت کن. تمام این مسیر سیر و سلوک رو از تو همین حکایاتی که دارم میگم درک میکنی. چون از در حقیقت مراتب اولیه سلوک رازداریه، کتمان اسراره. قرار نیست برای هر کسی بگی این اسرار رو، که باید به اون مرتبه برسه که براش بیان کنی. اینجا معتقد حسام الدین نرسیده، هنوز نوپاست. و 136 که خیلی مهمه، خوشتر آن باشد که سر دلبران، گفته آید در حدیث دیگران. بهتر اینه که اسرار این محبوبان و این نزدیکان درگاه الهی رو در قالب سخنان بقیه بگم و در قالب سخنان بقیه گفته بشه، موهوم بمونه، مشخص نشه این سر برای کیست. شما این جمله رو اگر بفهمین، کل مثنوی رو من بعد درست میفهمید. یعنی من نشستم من مولانا بی دلیل برای شما داستان کنیزک و رنجور و طبیب و نمیدونم طبیب الهی و شکار و اینا، شاهراه و اینا بگم. نه، اگر من نشستم دارم این رو میگم، این گوش جان رو باز کنید. دارم مسیر رسیدن به خداوند رو براتون شرح میدم، ولی هنوز نوپا هستید، ولی به مرتبه نرسیدید که من مستقیم بیارم بذارم جلوی روی شما. که جلوتر کامل میگه در بیت 137 و 138 گفت مکشوف و برهنه بی غلول، بازگو دفع مده ای بلفضول. این بلفضول به معنای دارای فضیلت هست. مکشوف که یعنی بی پرده، آشکار. برهنه هم که یعنی عریان. غلول خودش به معنی دزدیه، ولی اینجا معناش دزدی نیست، اینجا کنایه میزنه اینکه بی کم و کاست بهم بگو. دوباره حسام الدین داره اصرار میکنه و دیگه مولانا صاف جوابش رو میده این بار.
مولانا حسام الدین اینجا اصرار میکنه، گفت مکشوف و برهنه بی غلول بازگو دفع مده ای بوالفضول. پرده بردار و برهنه گو که من می نخسبم با صنم با پیرهن. داره میگه مکشوف و برهنه قشنگ بدون اینکه چیزی رو از من پنهان بکنی، بی پرده و آشکار، برهنه و عریان، بدون کم و کاستی برای من بگو همه چیزو، هر آنچه که با شمس گذشته، هر مسیری که در طریقت با هم پیمودید. دفع مده ای بوالفضول، ای کسی که صاحب فضیلت‌های بسیار هستی، به مولانا میگه منو دفعم نکن، منو نادیده نگیر، برام بگو. پرده بردار و برهنه گو که من می نخسبم با صنم با پیرهن. خیلی جذابه. میگه از روی این اسرار یار پرده بردار برای من، برهنه به من بگو بدون هیچ حجابی، عریان و لخت به من بگو این اسرار رو، چیزیشو نپوشون، همه رو به من بگو. می نخسبم با صنم با پیرهن. اگه این حقیقت رو، این اسرار الهی رو به یک عروس تشبیه بکنید، میگه من نمیرم با این عروس بخوابم با لباس، من برهنه میخوام این حقیقت رو، برای من واضح بگو. می نخسبم با این صنم بت زیبارو. اینجا داره حقیقت کنایه از حقیقت هست، استعاره از حقیقت هست. میگه من نمیخوام با این حقیقت با حجاب روبرو بشم، همه این پرده رو بزن کنار، همه اسرار رو واضح به من بگو. که دیگه اینجا مولانا مجبور میشه که جواب رو واضح بده و جواب بسیار جذابه. میگه گفتم ار عریان شود او در عیان، نی تو مانی نی کنارت نی میان. آرزو میخواه لیک اندازه خواه، بر نتابد کوه را یک برگ کاه. میگه بهش رو کردم، گفتم اگر این راز رو من برات عریان کنم، در انظار نمایش بدم، اگر ذات اون محبوب حقیقی خودم رو آشکارا بیان براتو بکنم، نی تو مانی نی کنارت نی میان. نی همون در زبان دری به زمان در قدیم به معنی همون نه، ولی با تاکید بیشتر. میگه نه تو میمونی نه کنارت نه میانت، یعنی کلا به فنا میرسی، نابود میشی. در سطحت نیست. الان ببین من دارم کتمان میکنم، بهتون نمیگم، اصرار میکنی، در سطح تو نیست، به طور کلی محو میشی. من اینو بخوام بهت بگم، اینو در فیه مافیه قبلا گفته. توی فیه مافیه هم یه روزی شاید به اون هم بپردازم، یکی از کتب مولانا است که بسیار مهم هم است، بسیار مهمه. در اون هم این رو گفته. در هم بیت 140 میگه آرزو میخواه لیک اندازه خواه، بر نتابد کوه را یک برگ. باشه میخوای حقیقت بدونی، درخواست طلب حقیقت داری، دنبال معرفت میگردی، باشه بگرد، عیبی نداره، ولی به حدت، به اندازت. هنوز به اون سطح نرسیده که من همه چیز رو بیام ایام به تو بگم. که اگه مطلوبت اینه که معرفت پیدا بکنی، حقیقت رو بدونی، باشه تو گوشتو وا کن، دارم این مثنوی رو میگم که همین رو بشنوی. روی صحبت اینجا مسلماً نیومده مکالماتش با حسام الدین رو برای ما مکتوب بکنه، داره با خود ما حرف میزنه. حواسمون جمع هست؟ برای همین داره تاکید میکنه که من نمیتونم همین الان این اول سر همه چیزو بذارم جلوتون. جلوتر میگه که برای چی. میگه گوش رو باز بکنید، دارم در قالب حکایت در حدیث دیگران براتون میگم. آرزو میخوالی که اندازه خواه، به حد خودت بخواه، بر نتابد کوه را یک برگ کاه. کاه نماد سبکیه برای ما و کوه هم نماد سنگینی. میگه وزن یک کوه رو که کاه تحمل نمیکنه. تو الان یک کاهی، من نمیتونم یک کوه معنا رو بذارم رو دوش تو، نابود میشی. در بیت 141 و 142 میگه آفتابی که از وی این عالم فروخت، اندکی گر پیش آید جمله سوخت. فتنه و آشوب و خونریزی مجو، بیش از این از شمس تبریزی مگو. عالیه. این آفتابی که از وی این عالم فروخت، این فروخت به معنی خرید و فروش نیست، نه که فروخت، به معنی افروختن هست. یا آفتابی که از وی این عالم فروخت، اندکی گر پیش آید جمله سوخت. همین رو دقیقاً در فیه مافی به یک زبان خیلی نرمتری میگه. میگه این
خورشید رو میبینی؟ کل این عالم رو روشن کرده یا نه؟ تمام تحرک این عالم که ما توش زندگی میکنیم، این دنیای مادی، این کره زمین، از همین گرمای خورشید دیگه. انرژیش رو از اون میگیره. جریان‌های دریایی از اون، رستن گیاها از اون، فتوسنتز از اون، همه چیز از گرمای خورشید شروع میشه. نباشه دیگه عملا نمیشه در اینجا زندگی کرد. میگه همین خورشید رو میبینی که داره زندگی میبخشه. یه ذره بیاد جلو، همین زندگی که بخشیده رو کلهم اجمعین میسوزونه ها. داره میگه فاصلت رو نگه دار، حدت رو بدون. الان در اون سطح نیستی که من کل این آفتاب حقیقت رو صاف بیارم بذارم جلو چشمت. همینجوری زیر 1000 تا پرده گذاشتم که بتونی ازش بهره مند بشی. اصلا پشت پرده گذاشتم که بتونی بهره مند بشی. چون این پرده رو بزنم کنار میسوزی. الان در اون حدی نیستی که این گرما رو تحمل بکنی. من یاد چیز میافتم، یاد یه مصاحبه از استیو جابز میافتم. اگه بخوام یک مثال امروزی بزنم براتون، میگم خیلی مثال سطحی امروزی است ولی برای اینکه درک بهتری داشته باشین. یه زمانی بود داشتن با استیو جابز مصاحبه میکردن در رابطه با اینکه چرا شما این دوربین های موبایل رو یه دونه مگاپیکسل زیاد میکنین. آیا الان این خط مقدم تکنولوژی کجاست؟ این مرز تکنولوژی الان کجاست که شما درش هستید؟ آیا به خاطر این مصارف تجاریه که 1 مگاپیکسل بهش اضافه میکنید برای اینکه سود بیشتری داشته باشید؟ استیو جابز جواب عجیبی میده به مصاحبه کننده. میگه ببین تکنولوژی الان در مرزی است. اون زمان که ما میتونیم دیوایسی، اسمارت فونی تولید بکنیم که بترسید، یعنی حتی ندونید چجوری باید ازش استفاده بکنید، باعث ترستون بشه. یک روزی اگر به عنوان مثال 10 سال پیش، 20 سال پیش میگفتن، 20 سال پیش به شما میگفتن گوگل در این سطح پیشرفت خواهد کرد، یه سری عینکایی داره میاد که ممکنه شما رو، این عینکایی که گوگل اسمارت داره طراحی میکنه بیاد که خیلی هم بابت سکیوریتیش، بابت امنیتش نگران هستن که اطلاعات شخصی مردم حفظ بشه، که شما رو شناسایی میکنه، دقیقاً شما رو اسکن میکنه، شناسایی میکنه، تمام شبکه‌های اجتماعیتون رو نشون میده. این اصلا 20 سال پیش اینا رو به ما میگفتن ما دیوانه میشدیم که همچین اتفاقاتی 20 سال بعد میفته. یعنی اون زمانی که با گوشیایی که کار میکردیم دکمه دار بود و مثلا یه تکست مسیج می‌خواستیم بدیم 60 بار هر دکمه ای رو میزدیم، اسکرین گوشی‌ها کوچیک بود با کیفیت‌های خیلی فاجعه. اگه به ما میگفتن یک روزی یک موبایلی میاد که کلش صفحه است و شما با انگشتین رو هدایتش میکنید و اصلا چه بسا یه چیزی میاد که شما نیاز از انگشت هم بهش بزنید، با وایس کامند اینو کنترلش میکنید و بهش دستور میدید و کار انجام میده، سکته میکردیم. این مسیر رو باید یواش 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 میبردن جلو. ما یاد میگرفتیم در این دنیای پهناور اطلاعات خودمون رو سکیور بکنیم، اطلاعات خودمون رو امن بکنیم، حواسمون به پرایوسی خودمون باشه، در عین حال بتونیم از این اطلاعات استفاده کنیم، به باد ندیم خودمون رو، این حجم از اطلاعاتمون رو روانه این دنیای بی انتها نکنیم. همون ابتدا که نمیشد به ما اینو بدن، اگه ممکن بود به خطا میرسیدیم، مثلا ممکن خودمون نابود میکردیم با این حجم از اطلاعاتی که بلد نبودیم چجوری باید ازشون نگهداری بکنیم و سیف نگهش داریم. اینا داره همینو میگه این آفتابی که داره عالمو روشن میکنه و زندگی میبخشه، تا اونجاست داره زندگی میبخشه. بیاد نزدیک همه چیزو سوزونده ها. الان در حدی نیستی که این چیزا رو از من بخوای. پس فتنه با آشوب و خونریزی مجو، بیش از این از شمس تبریزی نکن. دیگه بیشتر از این از شمس صحبت نکن. فتنه و آشوب و خونریزی نذار اتفاق بیفته. خودتو اذیت نکن، چون من که صحبت نمی کنم راجع به شمس، ولی صحبت بکنم اینجا به خونریزی میافتید، از بین میری، به فنا میرسی. این نمیتونی دیگه ازش استفاده، نابود میشی. و در بیت 143 بیت آخر میگه این ندارد آخر از آغاز گو، رو تمام این حکایت بازگو. میگه مثل این که این شرح و این قصه طریقت شما و شمس قرار نیست حالا به ما برسه. این قصه آخر نداره، از آغاز گو، رو تمام این حکایت بازگو. باش، اینجا حسام الدین کوتاه میاد میگه باش، من نمیخواد راجع به شمس صحبت بکنی، آخر نداره، رو تمام این حکایت بازگو. بریم سراغ همون قصه کنیزک و بیماریش و طبیب الهی و
پادشاه همونو برام بگو. اگر میگی الان من در اون سطح نیستم که این آفتاب رو برای من نمایان کنی و من میسوزم، باش برو همون داستان رو برای من بگو، مگه این که از همون اون به درکی برسم. بریم و برگردیم یه چایی هم با هم بخوریم. خب ممنون از اینکه این پست رو تا انتها همراه من بودید. داریم به جای جذاب مثنوی معنوی میرسیم. یواش یواش داره عمیق میشه. که دقت کرده باشید مثنوی اینجوری بود، داشت راجع به این داستان میگفت. دو نوع پیام داره مثنوی. یکی که در قالب حکایت به شما پیام میده، ولی عرض کرده بودم این کاراکترها هر کدومشون یک معنی خاصی دارن و یک لایه باید عمیق بشید که بتونید این بخش از مطالب رو از مولانا بفهمید. یه بخشی هم هست که مستقیم بهتون میگه، یعنی دیگه رو درواسی میذاره کنار. قبلا داشت صحبت میکرد راجع به این که به‌های اینا مریض شدن و طبیب اومد و اطباء نتونستن کاری بکنن، طبیب الهی اومد یهو از قصه پرت شد بیرون، راجع به ادب صحبت کرد. میخواست از اون بخش از قصه شما یک لایه عمیق بشید و در اون عمق یه چیزایی رو متوجه بشید و بعد یهو وسطش کات کرد راجع به ادب بهتون گفت. میخواست بره پیشواز اون طبیب الهی و باید این ادب رو میداشت برای پیشواز رفتن او و بدونه که باید سر بنهه به امر او رو بپذیره و در حریم خودش راه بده و زیاده خواهی هم نکنه. بنابراین این رو مستقیم به ما آموزش داد. امروز اومد راجع به بیماری کنیزک صحبت کرد و به همون یه لایه زیرین فهمون یه سری چیزها رو که بعضی چیزها صرفاً جسمانی نیست، باید حال دل رو ببینید. و داشت راجع به این خورشید جان صحبت میکرد که یهو دوباره قصه رو کات کرد، رفت سراغ مکالمش با حسام الدین چلبی و خودش که بهتون نشون بده که آقا جان هر چیزی رو در حد فهمتون نیاز دارید، هر چیزی رو در همون سطحی که هستید نیاز دارید. اگر در مسیر طریقت هستید به پیر خودتون اعتماد بکنید. اگر مسیر اون خوب این مسیر سیر و سلوک رو میدونه کجا باید شما رو نگه داره، کجا راهیتون بکنه. بنابراین زیاد زور نزنید، اجازه بدید این مسیر به همون روش خودش طی بشه. اگر دارید من رو از یوتیوب میبینید همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید، اگر نکردید و زنگوله کنارش رو هم بزنید که از بقیه پست‌ها جا نمونید. اینستاگرام من که لینکش این بالا تو این موشن گرافیک هست حتما فالو بفرمایید. پست‌های خیلی خیلی جذاب اونجا براتون در نظر دیدم و بقیه شبکه‌های اجتماعی من که همیشه لینکش رو توی دیسکریپشن براتون میذارم و میتونید درش جوین بشید و محتوا رو شیر بکنید بین عزیزانتون. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل میتونید استفاده بکنید و همیاریتون رو به ما برسونید. این پست رو که دیدید تا قبل از اینکه پست بعدی رو هم از این مجموعه شروع بکنیم سیستم ممبرشیپ کانال راه افتاده و یواش یواش دکمه جوین رو خواهید دید. بلافاصله بعد از اینکه راه اندازی کنم توی یک پست مجزایی حتما بهتون اطلاع رسانی میکنم. فکر میکنم 2 تا پست دیگه میشه، بهتون اطلاع رسانی میکنم و تک به تک لول های ممبرشیپ رو هم براتون توی یک ویدیو کامل توضیح میدم که از همش آگاه باشید، بعد اقدام بکنید اگر میخواستید عضو کانال پرژن پوئتری بشید. خیلی خوشحالم که دارمتون. توی پست‌های بعدی هم میبینمتون. به سلامت.